در اینجا در اکسسوری 65,000 تمام ساعت‌ها جلو. هنوره بیا، زغالی بیا. بیا ملال شیر، بیا ملال. ملال شیر. خوشمزه بفهم، بیا ملال. نمک منو گفت تو مهم نیستی میدارم مصطفی هستی تو برو خونه شما ولی درد هیچ فرق نمیکنه مثلا زمان تو بوده که دو یه سال استم می‌بینی یعنی هیچ فرق نمیکنه
بار داخلش نمیره بالا دمشون داری باز نکنی
شمارهشو ندارم نمیتونم از کی بگیرم